سلام عرض میکنم خدمت همه سروران گرامی. امیدوارم که حالتون خوب بوده باشه. امروز تصمیم گرفتم ویدیویی رو آماده کنم با هواپیمای ایرباس 321 با لیبری زیبای شرکت هواپیمایی ایرانیر از مبدأ فرودگاه استکهلم به مقصد فرودگاه اسلو. شرایط در این پرواز همگی به شرایط آنلاین و بروز هست و اونچه رو که ما در این پرواز تجربه خواهیم کرد از جمله شرایط آب و هوایی و زمان به صورت آنلاین و واقعی هست. خب من امیررضا علایی هستم. امیدوارم که از این ویدیویی که در دست تهیه است لذت کافی رو ببرید. جت‌وی به هواپیما وصل هست و داخل کاکپیت میشیم تا عملیات پرواز رو با همدیگه آغاز بکنیم. داخل کاکپیت ایرباس 321 بسیار شبیه به ایرباس 320 هست و نمای داخل کاکپیت رو با هم دیگه ملاحظه میکنیم. همطور که ملاحظه میکنین استیک خلبان و کمک خلبان در ایرباس به این صورت هست و از یوک وسط همانند هواپیماهای دیگه مثل بوئینگ خبری نیست. خب بریم که ببینیم برنامه پروازی که امروز برای ما در نظر گرفته شده چه هست و مقدار سوخت و باری رو که باید امروز حمل بکنیم چه هست. به تب تولیس مراجعه میکنیم که مقدار سوخت و بار رو به هواپیما وارد بکنیم. ابتدا گراند سرویس رو درخواست میکنیم که عملیات بارگیری رو انجام بده. قسمت کارگو درها رو باز میکنیم و همینطور قسمت بارگیری مسافرین و کترینگ رو. میایم به بخش لودینگ و برنامه‌ای رو که واحد زمینی به ما داده شامل 5.9 تن سوخت هست. 5.9 سوخت رو به هواپیما وارد میکنیم و زیر فول ویتی که برای این پرواز در نظر گرفته شده 70.1 تن هست. هفتاد ممیز یک دهم تقریبا درسته. اینجا ما باید طوری بارگیری رو انجام بدیم که CG به مقدار بین 20 تا 25% حتما باشه. بنابراین الان 23.7% CG ما هست. اوکیه. زیرو فول ویت هم که هست مقدار بار و سوخت رو که داده شده اپلای میکنیم که وارد هواپیما بشه. خیلی خوب،
بریم که هواپیما رو روشن بکنیم طبق چک لیستی رو که من از حفظ براتون میخونم کار رو شروع میکنیم. External power کانکت هست به هواپیما و External power آن هست. میریم به بخش IRS و IRS کلیدهاش رو میبریم روی ناو و دیسپلی رو روی هدینگ و سیستم رو روی 1 قرار میدیم. سپس emergency exit off، no smoking sign on، nav and logo light on، beacon light on، strobe light on و مقدار درجه حرارت کاکپیت و کابین رو یک مقدار زیاد میکنیم که 24 درجه رو برای مسافرین داشته باشیم. خب رادیو همون روشن هست. این هواپیما و شبیه سازی که این طراحی شده برای این هواپیما ساخت شرکت تولیس هست و دیفالت بخشهایی رو که ما مثل ایرباس 330 یا 340 ما در قسمت پنل بالا باید روشون کلیک میکردیم و روشن میکردیم ذاتاً آماده و روشن هست. خب میریم بخش تنظیم نور داخل کابین. ابتدا برای قلبان دیسپلی ها رو نورشون رو زیاد میکنیم. سپس برای فرست آفیسر و در قسمت پدستال افزایش نور رو انجام میدیم. در قسمت پنل بالایی هم همینطور. مرحله بعدی وارد کردن اطلاعات پرواز به کامپیوتر هواپیما یا CDU هست. به بخش اینیت میریم و مبدأ و مقصد پروازمون رو وارد میکنیم. خب مبدأ پروازی ما فرودگاه استکهلم هست با ایکا کد اکو سیرا سیرا آلفا. اکو سیرا سیرا آلفا به فرودگاه اسلو اکو نوامبر گلف مایک. IRS مون رو الاین میکنیم. شماره پروازمون هست اسکای 6509 اسکای 6509. کاست ایندکس ما در صفحه اول هست 5 و ارتفاعی رو که به اون پرواز خواهیم کرد 32,000 پا 320 فلایت لول وارد میکنیم. به صفحه دوم میریم. زیر فول ویتی که برای ما تعیین شده بود در صفحه سوم فکر میکنم 70/1 بود. بله 70/1 و مقدار سوختمون هم فیولمون 5.9 تن.
به بخش فلایت پلان میریم و دیپارچر رو انتخاب میکنیم. رانوی که برای دیپارچر از فرودگاه استکهلم برای ما در نظر گرفته شده 19 رایت هست و سیدی که برای ما در نظر گرفته شده ARS 5 گلف ARS 5 گلف رو انتخاب میکنیم. ترانزیشن ناون. خیلی خوب، نقطه بعدی رو ایروی هست N 623 N 623 به ایبگاکس و خب اینجا دایرکت هست، اینسرت میکنیم، ایبگاکس رو انتخاب میکنیم و میریم برای دایرکت ایبوری. اینجا next point رو میزنیم. خب بعد از ایبوری دوباره ایروی هست، پس ایبوری رو انتخاب میکنیم، ایروی رو میزنیم N 623 به اسبا و خب اینجا دیگه قسمت پایانیه، اینسرت میکنیم، میریم ارایول رو انتخاب میکنیم، وانده رانوی 01 لفت هست ILS 01 لفت رو انتخاب میکنیم و استارمون هست اسبا فور لیما. اسبا فور لیما. خب این هم باید ببینیم که آخرین نقطه‌ای که قبل از فرودگاه هست رو کدوم یکی از اینها برای ما انتخاب شده. بنابراین به سیم بریف مراجعه میکنیم. آخرین نقطه‌ای که برای ما در نظر گرفته شده این سلکتش میکنیم و اینسرت نگاه میکنیم ببینیم که روت ما درست هست و چیزی از قلم نیفتاده باشه و قطع شدگی احیانا پیش نیامدش. نه اوکی هست. خب بریم به بخش پریفرنس تا سرعت هامون رو وارد کنیم. اینجا تب تو لیست رو باز میکنیم، فلپی رو که باهاش پرواز میکنیم یک انتخاب میکنیم، بنابراین V1 152 V2 152 و VR 152 و V2 155 و THS ما هست 1 آپ 1.2. فلپمون 1 و THS مون هم 1.2 اینجا نوشته شده. فلکس تمپریچر 55 که اگه بخوایم در حالت فلکس پرواز بکنیم، یعنی اهرم تراتل رو نخواهیم در حالت توگا قرار بدیم و در حالت فلکس بخوایم پرواز بکنیم، اوکی باشه. این اهرم تراتل هست. ببینید اینجا یه حالت فلکس داره و یه حالت توگا. اگه بخوایم در حالت فلکس پرواز بکنیم باید این عدد 55 فلکس تمپریچر رو وارد MCDU بکنیم. خب دیگه در این قسمت کاری نمیمونه انجام بدیم.
رادیو نرم هم به صورت اتوماتیک در این MCDU در پایان خواهد بود. اگر بخوایم نگاه بکنیم به چارت فرودگاه اسلو میبینیم که فرکانس ILS ما برای رانوی 01 برای رانوی 01 لفت ILS ما فرکانسش هست 110/3 که این MCDU اتوماتیک خودش رو ست میکنه و میزان زاویه ورودی ما 16 درجه که این رو ما باید خودمون وارد بکنیم بعداً وقتی که رسیدیم اونجا. خب یه نکته‌ای که هست اینجا، این سوال شده بود که این خطوط زیر این قسمتی که ILS هست چی هست؟ نقطه و خط، این هم مورس هست و هر دلیلی اگر ارتباط قرار بشه میتونیم از این کد مورس استفاده بکنیم. حالا خب بریم تا APU رو روشن بکنیم. ماستر سویچ آن و استارت APU. در بخش پایین نگاه میکنیم که ببینیم که APU ما اویلیبل میشه. تا موقع میتونیم درپای هواپیما رو ببندیم. گراند هندلینگ کارش رو انجام داده و جت وی رو آزاد میکنیم. درپای هواپیما رو میبندیم. تب تولیس رو میاریم و درپای هواپیما رو میبندیم. بسیار عالی. سوال شده بود که چطور میتونیم این ابری رو که یا دود اگزوزی که از موتور خارج میشه غیر طبیعی هست توی این تولیس 320 و 321 حذفش بکنیم. باید بیایم داخل تب تولیس و قسمت ببینم situation AC configش بودش که اینجا میتونیم هم موتور رو انتخاب بکنیم، هم وینگلت رو به صورت شارک لیفت باشه یا نه، و اینکه ستکام داشته باشه یا نه، و اینجاست شو XP. این رو اگر خاموش بکنین در قسمت جنرال ستینگ دیگه دود اگزوز که خیلی غیر طبیعی نمایش داده میشه رو میتونیم حذفش بکنیم. خب دیگه با تب تولیس کاری نداریم. APU ما اویلیبل شده. میتونیم که لیدرش رو روشن بکنیم. پراپیت ویندوز آن و میریم برای روشن کردن موتورها و ببینیم که الان در کجا قرار داریم در فرودگاه. پوشبکمون به چه صورت باید باشه. خب استند ما استند شماره 37 هست
ما در استند 37 قرار داریم، پس باید دم هواپیما به سمت چپ بره و رانوی خروجی ما هم 19 راست هست. پس باید از این تاکسی وی زولو فاکسترات بریم به تاکسی وی یانکی و یانکی رو تا انتها بریم و به ابتدای رانوی 19 رایت برسیم. پس پوشبکمون رو درخواست میکنیم. Ground to cockpit, please show me where you want to go. Ground to cockpit, tow is driving up. میریم که انجین استارت رو انجام بدیم. سلکتورش رو ایگنیشن قرار میدیم و موتور شماره 1 رو روشن میکنیم. ترانسپوندر رو من روی TARA قرار میدم و روشنش میکنم. Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. چاک رو از پشت چرخ‌های هواپیما باید برداریم. تب تولیس رو باز میکنم، چاک رو آف میکنم و اکسترنال پاور رو هم آف میکنم. میبینیم که چرخ جلوی هواپیما رو ماشین So connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Release parking brake. Starting pushback. انجین شماره 2 رو هم سرکلتورش رو آن میکنیم. انجین ها اویلیبل شدن، میتونیم APU رو خاموش کنیم. APU off. خب Operation complete. Set parking brake. parking brake set. Disconnecting tow. Stand by.
در این اثنا من پروازمون رو متصل کنم به شبکه FSA لاین که پرواز آنلاینمون رو بتونیم انجام بدیم. So is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time. Have a safe flight. خب هند سیگنال از سمت راست خواهد بود. بعد از اون میتونیم حرکتمون رو آغاز کنیم. خب بریم به قسمت لایت، وینگ لایت آن، نوز لایت تو تاکسی و لندینگ لایت آن، رانوی لایت آن. خب باید ببینیم که فشار هواپیما رو تنظیم بکنیم. به فرودگاه استکهلم فشار هوا هست 29.9 جیبه. این چه جیبه؟ 29.9. برای قلبان و برای فرست آفیسر 29.9. ارتفاعی رو که برای امروز برای ما در نظر گرفته شده 32,000 پا. تنظیم میکنیم برای اتوپایلوت و سلکتور رنجش رو کم میکنم. خب نگاه بکنیم ببینیم که در اینجا قرار داریم. باید از این تاکسی وی بریم به ابتدای رانوی 19 راست. خب سپید بریک رو آرم بکنم و کاکپیت دور لاک. خب فلپ یک رو باز میکنیم و تاکسی خودمون رو آغاز میکنیم.
درجه حرارت بیرون منفی هست. چک بکنیم. نه 2 درجه. که یه به ابتدای باند داریم نزدیک میشیم. بده رادار رو برای فرست آفیسر روشن میکنم. از دوربین بالا برای لاین اپ استفاده میکنم. خب چون آنلاین به صورت استفاده از سایت ایوا پرواز نمی کنیم دیگه، من اجازه های تاکسی، پوشبک و پرواز رو با ATC هماهنگ نکردم که بتونیم تمرکزمون رو روی ویدیو بذاریم. خب لاین اپ ما انجام شد. ترو لایت رو من بذارم آن کنم و آنتی آیس های موتور و بال رو روشن میکنم. اینجا قبل از پرواز یک بار تمام حرکات استیک رو انجام بدم که الاین بشه. بسیار عالی. خیلی خوب. میتونیم پروازمون رو شروع کنیم. من پرواز رو به صورت توگا انجام میدم، یعنی اهرم تراتل رو تا انتها بالا میبرم. مقدار بال داریم که ما رو به سمت چپ منحرف میکنم. خیلی خوب. V1 V2 rotate gear up. و فرودگاه استکهلم رو ترک میکنیم.
lap to 0. و تراتل رو از حالت توگا خارج و به قسمت کلایم میاریم و برای اینکه بتونیم نمای بیرون رو بهتر ببینیم از داخل کابین مسافرین من اتوپایلوت رو همینجا فعال میکنم و دوربین رو میبرم به بخش مسافرین و از این زاویه هم شما بتونید ببینید پرواز. گرافیک خیلی خوبی در اکسپلین 12 هست. میبینیم که ابرها چقدر طبیعی هستن و چون آنلاین ما داریم الان با شبیه ساز پرواز میکنیم دقیقا همون هوا و همون حجم ابر که در استکهلم هست رو تجربه میکنیم. از نماهای مختلف نگاه میکنیم و استکهلم رو ترک میکنیم. در این شبیه ساز تولیس برای این هواپیما چند تا موتور رو در نظر گرفته که شما میتونید موتورها رو به سلیقه خودتون تعویض بکنید. حالا من موتور رو تغییر میکنم به CFM ببینیم یا میتونیم تغییرش بدیم پرگنگوتی 11 بسخواهی کنم و یا CFM 56 یا IA 2533. در واقع پرفورمنس CFM 56 من فکر میکنم که همش بهتره، منتها اگر از لحاظ مصرف سوخت میخواید بهتری رو انتخاب بکنیم CFM و یا پراتندیتی هستن که بسیار مصرف پایین تری رو دارن. من رو اتو قرار میدم از صدای انجین لذت ببرید. خب دیگه میتونیم وینگ لایت آف و همینطور لندینگ لایت آف و
نوز لایت آف و رانوی تر آف. لایت رو انجام دادیم دیگه، در این قسمت فالتی نداریم. و چیزی که هست تولیس به صورت اتوماتیک این رادر رو تریم میکنه که خودش رو در راستایی که برای روت تعیین شده قرار بده. هنگام فرود با سیستم ILS این رادر به صورت اتوماتیک تغییر میده خودشو تا در راستای بان قرار بگیره. من فکر میکنم اگر این کار رو نمیکرد و ما میتونستیم منوال خودمون این کار رو انجام بدیم، در مواقعی که باد جانبی هست بهتر میتونستیم عمل بکنیم. من امتحان کردم دیدم که امکان دیسکانکت کردنش وجود نداره، مگه اینکه موقعی باشه که ما تاچ داون کردیم و اون موقع میتونیم ریستش کنیم، ولی قبل از اون امکان وجود نداره. خب ببینیم که کجا هستیم. نقشه رو بیاریم. استقبال رو رد میکنیم و اصول هم اینجاست. استقبال و اصول. خب داخل کاکپیت و MCD رو بیاریم بالا، ببینیم که بله 4 ناتیکال مایل، 13 تا 26 تا. بعد از اون تاپ اپ کلایم و بعد از تاپ اپ کلایم 10 نات که پیش بریم میرسیم به تاپ اپ دیسنت. پس روت کوتاهی هست، زمان زیادی نخواهد برد. خب در این راستا من آب و هوای فرودگاه اسلو رو از اوییشن ویدر سنتر ببینم که به چه صورت هست. اکو نوامبر گولد مایک. خب فشار هوا 2864 هست و باد جانبی از 50 درجه با سرعت 10 نات میوزه و درجه حرارت هم 0 درجه هست و هوا مثل که برفیه. این امکان تولیس رو خیلی دوست دارم. خب من کیونیچمونم ببرم با حالت استاندارد که میتونی به صورت پاپ آپ این پنجره ها رو باز کنی و نزدیک تر کنی به خودت، راحت تر میشه با این کار کرد و دید بهتری داشت. خب ما اینجا تاپ اپ کلایممون هست و تاپ اپ دیسنتمون هم در اینجاست. همکنون با زاویه 199 درجه 200 درجه باد با سرعت 36 نات در حال وزیدن هست و از سمت چپ هواپیما این باد میوزه. برای همین یه مقدار تعادل هواپیما رو میبینید که به هم میریزه
و اینجا میبینیم که رادار داره اتوماتیک خودش رو تنظیم میکنه. 0.1 من برای اینکه تایم ویدیو زیاد نشه تا تاپ اپ دیسن سرعت هواپیما رو افزایش میدم. به تاپ اف کلایم نرسید، افزایشش نمیدم که بتونه کلایم خودش رو با سرعت بیشتری انجام بدن، چون سرعت رو که اضافه میکنیم DSM رو کاهش میده. داخل اپ ها هستیم. تا تاپ اپ دیسنتمون 14 10 و 13 23 33 و 36 نوت بیشتر نمود. چقدر زیباست این آرمونشان هواپیمای ایرانر هما. به نظر من زیباترین لوگوی موجود در جهان هست. به خاطر باد جانبی میبینیم که هواپیما یه مقدار به سمت چپ متمایله. ببینید که چطور هست. به این صورت میتونیم درش
کردیم. در ارتفاعات بالا خوبه، طبیعیه، ولی وقتی که پایین قرار میگیریم خیلی بهتره. خب به تاپ آف کلایم رسیدیم و 17 تا مونده به تاپ آف دیسنت. خب اولین نقطه که باید برسیم ارتفاع 16900 هست. من کم میکنم به 16900 تا برسه اونجا اینتر دستینیشن دیتا رو باید انجام بدیم. میریم به بخش پرفرنس و کیونچ فرودگاه اسلو رو که 28/64 28/64 QNH temperature 0 و ویندمون 50 درجه 10 نات. ممیزه دست 4 temperature 0 و wind 50 10. خیلی خوب. 5 ورتیکال مونده به تاپ آف دیسنت ما. $16,900. خیلی خوب آرم میکنم که دیسنت ما آغاز بشه. به بخش پریفرنس میریم و اکتیویت اپروچ فیز رو روش کلیک میکنیم. اینجا سرعت با فول فلپ ما برای ما تعیین شده 142 نات هست. خب تکوا 16900. اینجا میبینیم که فلش آبی قبل از تکوا مشخص شده که 16900 که ما در اتوپایلوت ست کردیم در همون نقطه خواهد بود. نقطه بعدی اسه با 14500. من از الان 14500 رو ست میکنم. میبینیم که اینجا فلش رفت به نزدیک نقطه اسپا. خب یه نگاهی به چارت فرودگاه اسلو بندازیم. خیلی خب اینجا میبینیم که با زاویه 16 درجه ILS ما فرکانسش هم 110/3 هست. ببینیم تو MCD اتوماتیک اومده یا نه. 110/3. پس کورسمون که 0.16 هست رو وارد MCD میکنیم. بسیار عالی. روی چارت نگاه میکنیم. BRDM هم 115/95 هست. ترانزیشن التیتیود 7000 هست.
اطلاعات دیگه ای که اینجا داریم فرکانس های اتیس و اپروچ میتونیم ببینیم. گلایدسکوپ هم در ارتفاع 19030 پا خواهد بود و ILSDA 856 پا. فرصت هست که کنسل کنیم. اینجاست لندینگمون رو. ارتفاع فرودگاه هم 656 پا. از اینجا گلایدسکوپ ما برقرار خواهد شد. 1930 GS هم هست گلایدسکوپ و دیگه چیزی رو احتیاج نداریم اینجا. ببینیم که به چه صورت هست ترمینال ها. استند های فرودگاه هست. خب ما 01 چپ فرود خواهیم اومد و ترمینال ها در سمت راست ما خواهند بود. خب این تبلت کناری هم میتونیم لندینگ پرفورمنسمون رو ببینیم. درجه حرارت 0، QNH اونم 970، رانوی کاندیشنمون وته، آنتی آیسمون هر جفتش روشنه و فلپ خواهیم آمد. ایر کاندیشنمون روشنه. بریک مودمون رو میذاریم رو مدیوم. بسیار بدیم. ریورزمون هم آنه. خیلی خوب کامپیوت میکنه. سرعت اپروچمون 148 است و میزان توری رو که طی خواهیم کرد در رانوی 1662 تقریبا هست. خب پس وقتی که 1662 باشه 01 میتونیم از خروجی آلفا 6 از رانوی خارج بشیم. اینجا اسکیل رو به ما داده 501 و یکم. بله آلفا 6 اگر شرایط رانوی خوب باشه میتونیم خارج بشیم. هوای بیرون هم ابریه. وینگ لایت و لندینگ لایت رو من از الان روشن میکنم و
ببینیم MCD چی میگه. خب در ایدامو 12700 تنظیم میکنیم. 12700 ایدامو ما خواهد بود. یه مقدار سرعت افزایش میدم. ببینیم در چه فاصله از فرودگاه قرار داریم. خب داریم نزدیک میشیم. 94 ناتیکال مایل تا فرودگاه فاصله داریم. بعد از نقطه ایدامو GM 403 10,000 پا. خب اینجا بارندگی هست. مقدار تعادل هواپیما رو به هم زدن. را دارم کار خودش رو دارم کنم. GM 403 ارتفاع ما 10,000 پا خواهد بود. تنظیم میکنیم. 10,000 روش کلیک میکنیم. رش برف هست. ببینیم که تونل ILS ما بعد از اینجا شروع میشه. طراحی قشنگی توریست روی کابین مسافرین هم داشته. بسیار عالی. خب با 10,000 پایی رو باید تا GM 454 ادامه بدیم و به این سوپ که رسیدیم 5,800. این سوپ اینجاست. اینجا باید 5,800 تا باشیم.
و ببینیم که از روی نقشه اسلو ما در ابتدای تونل ارتفاع 3000 پا رو باید داشته باشیم. سون 28 64 ما 29 64 اشتباه میگه 28 ممیزه 64 آره درست شد. MDA 930 MDA 274 مینیمم 930 و 274 BH 856 در ILS. من اشتباهم روی چارت اکولایزر رو حالا ILS DH 856 تا خب به ارتفاع 10,000 پا رسیدیم. از اینجا 10,000 پا ثابت هست تا برسیم به GM 454. سرعت 220 رو برای ما CD تعیین کرده، سرعت کاهش میدیم به 220. و فلپ یک رو باز میکنیم. نقطه بعدی اینسوف 6600. خب یه گردش باید بکنیم و در ابتدای تونل ILS قرار بگیریم. ارتفاع 6600 رو
انتخاب میکنم از اینجا که به آرومی ارتفاع کاهش پیدا کنم. از بعد از نقطه GM 454 در نقطه اوگراس 4000 تا و ایکسیلا 3500. باید 3000 رو ابتدای ILS باید داشته باشیم. نه فرق شدیدی هست. سه 64 رو دوباره چک میکنیم تغییر نکرده باشه. 264 صفر و 40 10. فقط وزش بادمون جهتش عوض شده. 040 10 نات. از اینجا باید دوباره کاهش ارتفاعمون شروع بشه تا 6600. صفر. و بعدش اوگراس 4000. میام 4000 اوگراس سیدیا 3500 که من کنم ابتدای تونل ILS باشه. 3000 در چارت نشون داده شده. سرعت رو کاهش میدم به 195 تا فلپ 2 رو هم باز بکنیم. فلپ 2 هم باز شد. سیرالی سرعت رو به 180 تا کاهش میدم تا فلپ 3 رو هم باز میکنم.
از آگراس دیگه سرعتمون رو باید بیاریم نزدیک 150. MCD 147 رو گفتم. من کاهش ارتفاع 3000 رو انتخاب میکنم و به صورت هستی یه مقدار افزایش میدم بیسمونو و در ابتدای تونل ILS ما ارتفاعمون 3000 باشه. باد شدیدی هست مثل اینکه اینجا 122 درجه و 30 نات رو نشون میده. فلپ 4 رو هم باز میکنم. سرعت رو کاهش میدم به 160 نات. خب سرعت اپروچمون 147 و فول فلپمون 142 تعیین شد. خب اینجا یه گردش به چپ و بعدش گردش به راست در راستای تونل قرار میگیریم. تونل ILS. خب همه چی اوکیه. خب حالا QNHمون رو 28 و 68 درست کنیم. چهل ده رو نشون میده. ساعت 64 شده. برای MCD هم 28 تا 64 تنظیم میکنیم. 28 ممیز 64. خب به ابتدای ILS رسیدیم. کلیدهای LS رو روشن میکنیم و میتونیم دکمه اپروچ رو فعال کنیم. خب اینجا میبینیم که نشان دهنده لوکالایزر و گلایدسکوپ در PFD ما ظاهر شدن. اینجا لوکالایزر درگیر شده و روی نقشه میتونیم ببینیم که سرعتمون هم دیگه باید کم کم کاهش بدیم. خب در این هوا بدون ILS واقعا نمیشه نشست. در همین میبینیم که چقدر کمک میکنه وقتی که خلبان دید نداره اون رو در راستای رانوی و در شیب مناسب گلایدسکوپ قرار بده. من سرعت رو میارم روی 150 نات. میبینیم باد هست و هواپیما رو بالا پایین میکنه.
او باد خیلی شدیده. Speed. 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 Landing gear Speed. down. میبینیم که شکل اینجا از اینجا بهتر معلوم است. هواپیما زاویه داره، باد از سمت راست داره میوزه با سرعت 24 متر. خیلی خوب، بریم تا 2000. نزدیک های باند. سرعتمون رو نمیتونیم کاهش بدیم. 252 تا افزایش دادم. Speed. تازه آلارم اسپیدم دارم. در صورتی که در حالت نورمال باید روی 142 با فول فلپ، حالا دوتا بالاتر 144 میشستیم. Speed. Speed. خب من از اتوپایلوت خارج نمی کنم هواپیما رو، چون دید نداریم تا نزدیک های رانوی که چراغ‌های رانوی رو ببینیم. اتوپایلوت رو نگه می‌دارم تا ILS برقرار باشه. سرعت رو به 150 تا کاهش میدم. به 1000 پا رسیدیم. 1000. همه چی اوکی هست. سرعت رو به 149 کاهش میده. هفتصد پا 148 سرعت رو تنظیم میکنم و چراغ‌های باند رو الان که ببینیم بله از اتوپایلوت خارج میکنم و کنترل رو خودم در دست میگیرم. 500. باد جانبی داریم. 400. Glide slow. هواپیما رو نمیذاره در راستای باند قرار Glide بدیم. slow. 200. 100. Glide slow. نمیذاره بیام پایین. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. 10. 5. Retard. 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 خب به سلامتی نشستیم. هنوز باد نمیذاره. بله خب به فرودگاه اسلو خوش آمدید. فرود بدی نداشتیم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو
لذت کافی رو برده باشین. خیلی ممنون که مثل همیشه ویدیو رو لایک و اگر زنگوله سابسکرایب سفید هست رو خواهش کنم که مجدد روش کلیک بکنید تا به رنگ مشکی در بیاد تا سابسکرایب آل در حقیقت تبدیل بشه به سابسکرایب آل. تا دیداری مجدد و پرواز دیگه همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ سپارم. خدا یار و نگهدارتون.